اگه دیدی کاسه صبرت پره، یه چیزی پخی بهت میگن ناراحت میشی سری، آستانه تحملت پایینه، اینا از نشانه‌های متاسفانه نفاقه و منافق زود ناراحت میشه و دیر خوش میشه. نمیتونی دل طرفم به دست بیاری. نه اگه اینا طلا بشه دیگه من به اینا نگاه نمیکنم. اگر اینا اینقدر شنیدیم از کیا؟ از کسایی که مسلمانن، کسی که دور و برمونن، خودمونیم. مومن میان بهش میگن آقا ببخشید نشه. همین ببخش بابا، میگم رسول الله میخواست از خونه بره بیرون، 7 خانه رستم رد میکرد به پیر به پیغمبر، یکی خاکستر میریخت، میدونستن تمیزه، پدر سوخته خوشو بود گن میدادن دیگه. خب میریختن رو سر پیامبر، نگاه میکرد لبخند میزد میرفت تمیز میکرد. مرحله 2 یکی محتویات شکمبه گوسفندو میریخت، اون یکی خار می آورد مینداخت مسیر، اون یکی به بچه‌ها، همین زن ابو سفیان به بچه‌هاش احتمالاً معاویه هم همینا بوده دیگه، اینا گلو برمیشن توش خار میزدن خوش میشه تو آفتاب، اینو برمیشن با یه وسیله که به دست خودشون هم نخوره پرت میکنن سمت پیامبر، تو تن پیامبر فرو میرفت. پیامبر اینا رو جمع میکرد، بچه‌ها رو صدا میکرد، میگفت شما چه چیز سرتون میشه، به شما میگم برو این کارو بکن، شما میخواید بری خار جمع کنید دستاتون خار میره، همینا رو دوباره بهم بزنید. یه مرحلهشون پیرمرد یهودیه بود که خاکستر میریخت. یه روز پیامبر فهمید 2 روز ما این مرحله راحت رد میکنیم، چی شده؟ جواب دادن مریضه. ای دادی بیداد، بریم عیادتش. خب چی مونده پیغمبر بخوره مسلمان؟ او دنیا باهاش محشور نمیشیم. اوی پیغمبر ندی با لغت پرتت میکنم. یوم ندعو کل اناس به امامهم، با امامت میشناسن، با پیشوات تو رو میشناسن. ببینم بوی مهدی میدی میکشن، وگرنه به نماز خوندن فقط نیست که. اگه دیدی کاسه صبرت پره، یه چیزی پخی بهت میگن ناراحت میشی سری، آستانه تحملت پایینه، اینا از نشانه‌های متاسفانه نفاقه و منافق زود ناراحت میشه و دیر خوش میشه. نمیتونی دل طرفم به دست بیاری. نه اگه اینا طلا بشه دیگه من به اینا نگاه نمیکنم. اگر اینا اینقدر شنیدیم از کیا؟ از کسایی که مسلمانن، کسی که دور و برمونن، خودمونیم. مومن میان بهش میگن آقا ببخشید نشه. همین ببخش بابا، میگم رسول الله میخواست از خونه بره بیرون، 7 خانه رستم رد میکرد به پیر به پیغمبر، یکی خاکستر میریخت، میدونستن تمیزه، پدر سوخته خوشو بود گن میدادن دیگه. خب میریختن رو سر پیامبر، نگاه میکرد لبخند میزد میرفت تمیز میکرد. مرحله 2 یکی محتویات شکمبه گوسفندو میریخت، اون یکی خار می آورد مینداخت مسیر، اون یکی به بچه‌ها، همین زن ابو سفیان به بچه‌هاش احتمالاً معاویه هم همینا بوده دیگه، اینا گلو برمیشن توش خار میزدن خوش میشه تو آفتاب، اینو برمیشن با یه وسیله که به دست خودشون هم نخوره پرت میکنن سمت پیامبر، تو تن پیامبر فرو میرفت. پیامبر اینا رو جمع میکرد، بچه‌ها رو صدا میکرد، میگفت شما چه چیز سرتون میشه، به شما میگم برو این کارو بکن، شما میخواید بری خار جمع کنید دستاتون خار میره، همینا رو دوباره بهم بزنید. یه مرحلهشون پیرمرد یهودیه بود که خاکستر میریخت. یه روز پیامبر فهمید 2 روز ما این مرحله راحت رد میکنیم، چی شده؟ جواب دادن مریضه. ای دادی بیداد، بریم عیادتش. خب چی مونده پیغمبر بخوره مسلمان؟ او دنیا باهاش محشور نمیشیم. اوی پیغمبر ندی با لغت پرتت میکنم. یوم ندعو کل اناس به امامهم، با امامت میشناسن، با پیشوات تو رو میشناسن. ببینم بوی مهدی میدی میکشن، وگرنه به نماز خوندن فقط نیست.